ای شاه جسم و جان ما، خندان کن دندان ما، سرمه کش چشمان ما، ای چشم جان را توتیا. ای مه ز اجلالت خجل، عشقت ز خون ما بحل، چون دیدمت می گفت دل جاء القضا جاء القضا. ما گوی سرگردان تو اندر خم چوگان تو، گه خوانیش سوی طرب گه رانیش سوی بلا. گه جانب خوابش کشی گه سوی اسبابش کشی، گه جانب شهر بقا گه جانب دشت فنا. گه شکر آن مولی کند گه آه و واویلا کند، گه خدمت لیلی کند گه مست و مجنون خدا. جان را تو پیدا کرده ای، مجنون و شیدا کرده ای، گه عاشق کنج خلا گه عاشق رو و ریا. گه قصد تاج زر کند گه خاک ها بر سر کند، گه خویش را قیصر کند گه دلق پوشد چون گدا. طرفه درخت آمد کزو، گه سیب روید گه کدو، گه زهر روید گه شکر، گه درد روید گه دوا. جویی عجایب کاندرون، گه آب رانی گاه خون، گه باده های لعل گون گه شیر و گه شهد شفا. گه علم بر دل برتند گه دانش از دل برکند، گه فضل ها حاصل کند گه جمله را روبد بلا. روزی محمد بک شود روزی پلنگ و سگ شود، گه دشمن بدرگ شود گه والدین و اقربا. گه خار گردد گاه گل، گه سرکه گردد گاه مل، گاهی دهلزن گه دهل تا می خورد زخم عصا. گه عاشق این پنج و شش گه طالب جان های خوش، این سوش کش آن سوش کش چون اشتری گم کرده جا. گاهی چو چهکن پست رو مانند قارون سوی گو، گه چون مسیح و کشت نو بالا روان سوی علا. تا فضل تو راهش دهد وز شید و تلوین وارهد، شیاد ما شیدا شود یک رنگ چون شمس الضحی. چون ماهیان بحرش سکن بحرش بود باغ و وطن، بحرش بود گور و کفن جز بحر را داند وبا. زین رنگ ها مفرد شود در خنب عیسی در رود، در صبغة الله رو نهد تا یفعل الله ما یشا. رست از وقاحت وز حیا وز دور وزد نقلان جا، رست از برو رست از بیا چون سنگ زیر آسیا. انا فتحنا بابکم لا تهجروا اصحابکم، نلحق بکم اعقابکم هذا مکافات الولا. انا شددنا جنبکم انا غفرنا ذنبکم، مما شکرتم ربکم واشکر جرار الرضا. مستفعلن مستفعلن
مستفعل مستفعل باب البیان مقلع قل صمتنا اولی بنا.